Bonjour à tous. سلام به همه دوستای عزیز. بازم خوش آمدین به یکی دیگر از ویدیوهای آموزش زبان فرانسه. آرزو میکنم که همتون جور و صحتمند باشین. دوستای عزیز، در این ویدیو خواستیم سر یکی از درسایی که میگن demonstrative adjective یعنی همی سه است. این، آن، اینها و آنها. اینجا به انگلیسی هم نشته کردیم نظر به تقاضای دوستایی که از ما تقاضا کرده بودن، کسایی که علاقمند به انگلیسی هم اگر هستن، آموختن زبان فرانسوی به انگلیسی داری چی بهتر، ولی فوکس ما شما، توجه ما شما به فرانسوی به دری می باشه. دوستا demonstrative adjective که سه است که این، آن، اینها و آنها، ولی در چه صورت با چی اسامی باید ست یا سه استفاده کنیم، میره کار میکنیم. دوستای عزیز، به تمام اسمای و قسم که شما میفهمین demonstrative adjective به خاطر اشاره کردن و نشان دادن اشیا یا اشخاص میباشه، که به خاطر اسمای مذکر مفرد، بخاطر یک اسم مذکر که مفرد می باشه جمع نمی باشه، ما شما سو استفاده می کنیم. سو یعنی این و آن، یا این یا آن، سو استفاده می کنیم. بازم یادآور میشم، اسم مذکر مفرد، اسم مذکر که تاق باشه مفرد باشه سو استفاده می کنیم. با استثنای چند، اینجا البته استثناء بازم وجود داره دوستا، فقط بجز از اسمایی که با H یا H یا وایل یا حروف صدادار شروع میشه. هر حرفی که با H یا با وایل یا با حروف صدادار شروع میشه، شما سه و تیز باید نشته کنین، ست باید استفاده کنین، سو استفاده نکنین. البته مذکر سو با دیگه با تمام اسمایی که مذکر است شما میتونین سو استفاده کنین. فقط با اسمایی که با اش یا با وایل شروع میشه شما ست استفاده میکنین، البته مذکر. و ست با اسمای فیمینا یا مؤنث است. هر اسمی که مؤنث است شما سه او دو ت او استفاده میکنیم، ست، که اینجا مثال آوردیم کار میکنیم. و سه او اس، سه قبل از اسامی مذکر و مؤنث فرق نمیکنه، مذکر یا مؤنث باشه، با اسمای جمع، البته با جمع شما به شکل جمعش شما سه او اس استفاده میکنین. اینجا ببینین مثال آوردیم، j'aime beaucoup ce film، j'aime beaucoup ce film، من این فیلم را خیلی دوست دارم. اینجا ببینید سو فیلم، به خاطر که فیلم مذکر است و در عین حال مفرد است، بنابراین سو استفاده شده. j'aime beaucoup ce film، من این فیلم را خیلی دوست دارم. و اینجا ببینید اپارتمان هم ان اپارتمان میشه یک اسم مذکر است، ولی به خاطر که با وایل شروع شده، اینجا ببینین وایل شروع شده، بنا cet appartement آمده. cet appartement est très grand، cet appartement est très grand، این آپارتمان بسیار بزرگ است. و ویل شهر میگه دوستا، لا ویل یا اون ویل، به خاطر که لا ویل گفتم و اون ویل گفتم، مطمئن هستم که شما فهمیدین که ویل مؤنث است، اسم مؤنث است. بنابراین ببینید cette ville est très jolie، این شهر بسیار زیباست. cette ville est très jolie. اینجا livre، un livre مذکر است، یک اسم مذکر است و اینجا فرق نمیکنه که مذکر یا مؤنث باشه، به خاطر که جمع است. به خاطر که جمع است، ces livres، این کتاب ها، ces livres sont à moi، ces livres sont à moi، این کتاب ها از من است یا از من هستند.
اینجا ببینین ما شما با زبان خود میتونیم بگوییم که این کتاب ها از من است یا این کتاب ها از من هستند. این قسم بگوییم میشه، ولی با زبان فرانسه نمیتونیم بگوییم که این کتاب ها از من است. ببینین اینجا ces livres sont à moi، نگفته ces livres est à moi. اینجا بسیار باید متوجه باشین. ces livres sont à moi، این کتاب ها از من هست. ترجمه دقیق از این کتاب ها از من هستند. sont à moi هستند. ما شما بر دو حالت میگیم. من همونطور میگم این کتاب ها از من است. شاید اشتباه گرامری داشته باشم، من شاید اشتباه نوشته کرده باشم، ولی اگر اینجا را ترجمه دقیق کنیم این کتاب ها از من هستند. یک بار دیگه تکرار میکنم دوستا، س به اسمای مذکر و مفرد که جمع نباشن مفرد باشن شما س استفاده میکنین. س لیو، س فیلم، این کتاب یا این فیلم. و تمام اسمایی که اسمای مذکر البته که با اش یا با اچ یا با وایل یا با واول شروع میشه شما ست استفاده کنین. سی او تی ست. و ست سی او دو تی او ست با تمام اسمایی که اسمای مؤنث که مفرد البته مفرد هستند شما ست استفاده میکنید، چون با جمع باز مفرد یا ببخشید مذکر و مؤنث سه استفاده میشن. ست قسمی که گفتم قبل از اسم مؤنث مفرد و سه قبل از اسامی مذکر و مؤنث البته به شکل جمع. بازم مثالا را میبینیم. j'aime beaucoup ce film، من این فیلم را خیلی دوست دارم. cet appartement est très grand، این آپارتمان خیلی بزرگ است. اینجا ببینین قسمی که اینجا من گفتم که اسمایی که با اش یا با واول یا وایل شروع میشه اگر اسم مذکر هم باشه با اسمای مذکر البته شما ست استفاده میکنید. cet appartement est très grand، این آپارتمان خیلی بزرگ است. اینجا ببینین la ville یا une ville féminin یا مؤنث است. به نام ما میگیم cette ville. cette ville est très jolie، این شهر خیلی زیبا است. ces livres، livre کتاب میگه و یک کتاب un livre. un livre زمانی که من میگم un livre یا le livre شما میفهمین که مذکر است ولی فرق نمیکنه به خاطر که جمع است. ces livres sont à moi، ces livres sont à moi، این کتاب ها از من است یا هستند. آرزو میکنم که ویدیو مفید واقع شده باشد دوستای عزیز. تا ویدیوهای بعدی شما را به خداوند میسپارم. شب و روزتون خوش.